بذار با یه سوال شروع کنم. 40 میلیون نفر آدم، نه 4000 نه 400,000، 40 میلیون نفر، تقریبا نصف جمعیت ایران، بدون حتی یک وجب مرز رسمی روی نقشه. یه ملت کامل بین 4 کشور، 4 تکه شدن و بدون کشور و بدون پاسپورت و بدون سرود ملی. یه ارتش که بیش از 100 سال با خشن‌ترین دیکتاتورها جنگیده. توی یه شهر کوچیک 5000 آدم بیگناه فقط توی چند دقیقه با گاز شیمیایی کشته شدن. توی یه عملیات تنها 182,000 نفر ناپدید شدن. و وقتی داعش داشت خاورمیانه رو میبلید و ارتش‌های تا دندون مسلح منطقه لباساشون رو در می‌آوردن و فرار می‌کردن، همین ارتش بیکشور بود که جلوشون وایساد. با دخترانی که موهاشون رو به زیبایی بافته بودن، آرایش کرده بودن، تفنگ کلاشینکوف برداشته بودن و رفته بودن خط مقدم و با وحشی‌ترین آدم‌های روی زمین می‌جنگیدن. این داستان پیشمرگ هاست. کلمه‌ای که تو زبان کردی یعنی کسی که جلوی مرگ ایستاد. و پشت این اسم کوچیک تاریخ 100 ساله از رنج، خیانت، باروت و همسایه‌ای باور نکردنی خوابیده. پس قشنگ خودتون آماده بکنین، چون قرار داستانی بشنوید که شبیه هیچ کدوم از فیلم‌های سینمایی نیست که تا حالا دیدین. من محمد آهویی هستم و قبل از اینکه بریم توی دل این اپیزود میخوام منابع این اپیزود رو بهتون بگم. منابع ما برای این قسمت کتاب معروف تاریخ معاصر کردها نوشته دیوید مکداول، اسناد رسمی پیمان الجزایر و گزارش‌های حقوق بشر سازمان ملل، اونم درباره انفال و حلبچه. برای بخش نبرد با داعش هم رفتیم سراغ اسناد و گزارش‌های میدانی از خبرگزاری‌هایی مثل رویترز، BBC و الجزیره تا همه چیزو دقیق و کامل به صورت مستند خدمتتون ارائه کنیم. بریم سراغ ویدیو. جنگ جهانی اول که تموم شد، اروپایی‌ها با یک کت و شلوار اتو کشیده نشستن دور یه میز و مثل یه کیک تولد اونو برای خودشون تقسیم کردن. مرزها رو با خطکش کشیدن بدون اینکه خیلی زیاد بخوان توجه بکنن که چه آدمایی اونجا زندگی میکنن. یکی از قربانی‌های این جریان کردا بودن، یکی از قدیمی‌ترین ملت‌های این منطقه که یه روز از خواب بیدار شدن و دیدن بین ایران، ترکیه، عراق و سوریه تقسیم شدن. روی کاغذ معاهده سور وعده داده شده بود که یه روزی کشور خودشون رو میتونن داشته باشن. وعده‌ای که هیچ وقت عملی نشد. اما کردها آدمایی نبودن که بشینن و گریه کنن. اونا از همون اول با صخره و کوه و طوفان بزرگ شده بودن. وقتی سال 1324 رسید، درست بعد از جنگ جهانی دوم، یه قاضی با ابهت توی شهر مهاباد از خلأ قدرتی که جنگ پیش آورده بود استفاده کرد و جمهوری مهاباد رو تأسیس کرد که قبلا هم ما تو ویدیومون بهش پرداختیم. میتونه مکمل خوبی باشه براتون، حتما ببینینش. اسمش قاضی محمد بود. این دولت کوچیک فقط 11 ماه دوام برد، اما یه اتفاقی که توش افتاد کل تاریخ رو عوض کرد. ملا مصطفی بارزانی، رهبر نظامی کردهای عراق که از دشمنانش فرار کرده بود، با نیروهای خودش اومد ایران تا اون دولت نوپا رو ازش دفاع کنه. اونجا برای اولین بار سعی کرد به عشایر و چریکای پراکنده نظم یه ارتش مدرن رو یاد بده. بهشون لباس فرم داد، ساختار داد، درجه داد و اسمشون هم گذاشت پیشمرگه. این اسم ساده از اون روز به بعد بار 100 سال تاریخ رو به دوش کشید. اما سیاست بین الملل همیشه از این جور چیزها دفاع نمی‌کنه. شوروی که اول پشت قاضی محمد بود، سر چاهای نفت ایران با دولت مرکزی معامله کرد و بی سر و صدا عقب کشید. ارتش وارد مهاباد شد، جمهوری سقوط کرد و قاضی محمد تو میدون شهر اعدام شد و ظاهرا همه چیزم تموم شد. اما درست قبل از آخرین لحظه قاضی محمد پرچم کردستان رو داد به ملا مصطفی و گفتش که این آرمان رو نذار بمیره. حالا یه لحظه فکر کن کسی که ارتشش شکست خورده، رهبرش اعدام شده و دولتش سقوط کرده به کجا میره؟ تصور کنید که 500 نفر آدم مسلح با زن و بچه از زیر دست 3 تا ارتش مختلف فرار کنن و یه روزی با یه بازگشت هالیوودی منطقه رو تکون بدن. این قصه از اینجا تازه داره شروع میشه. ملا مصطفی 55 روز توی برف و سرمای استخوان‌سوز کوهستان از لبه پرتگاهی رد شد که یه لغزش کوچیک یعنی مرگ قطعی. ارتشای ایران، عراق و ترکیه دنبالش بودن، ولی اونا رفتن رودخونه ارس رو رد کردن و رسیدن به خاک شوروی سابق. سالها توی تبعید سرد و سخت زندگی کردن. توی شهرهایی مثل تاشکند و باکو روزها کارگری و بنایی کردن تا یه لقمه نون در بیارن و توی پادگان‌های مخفی هم تمرین کردن. موهاشون سفید شد، سن و سالی ازشون گذشت، اما هیچ کدومشون آرزوی برگشتن رو فراموش نکردن. اونا توی غربت پیر می شدن، ولی تک تک سلولهای بدنشون میدونست که یه روزی برمیگردن.
سال 1958 ورق چرخید. توی عراق کودتا شد، پادشاهی سقوط کرد و فضا باز شد. ملا مصطفی بارزانی بعد از 12 سال تبعید مثل یک قهرمان افسانه‌ای با کشتی برگشت به عراق. ولی ماه عسل با دولت جدید کوتاه بود. خیلی زود سر حقوق کردها به بومصر رسیدن و سال 1961 دوباره جنگ شروع شد. اینجا بودش که پیشمرگی‌ها فرمول طلایی خودشونو کشف کردن و یاد گرفتن که با کمترین امکانات، با شکم گرسنه، با تفنگ برنوی قدیمی جلوی تانکای ارتش عراق باید وایسن. کمین زدن و ناپدید شدن و این هنر اولشون بود. ارتش عراق برای گرفتن یه تپه بی‌ارزش صدها سرباز از دست میداد. کوهستان شده بود سنگر اول و آخرشون. همینطوری که ضرب المثل معروف کردی میگه کردها هیچ وقت دوستی ندارن به جز کوهستان. ولی صبر کنید، سیاست همیشه از جنگ کثیف‌تره. بذار بهتون بگم که چجوری شاه ایران و هنری کیسینجر ارتش 100,000 نفری ساختن و بعدش هم با یه امضا توی یه شب همشون رو تنها گذاشتن. دهه 70 میلادی جنگ سرد خاورمیانه رو به یه زمین بازی تبدیل کرد. شاه ایران و آمریکا با هنری کیسینجر به این نتیجه رسیدن که صدام حسین داره روز به روز قوی‌تر میشه و رفیق فابریک شوروی توی منطقه است. بهترین اهرم فشار برای ضعیف کردنش پیشمرگی‌هان. شیرهای پول و اسلحه باز شد، موشک‌های ضد تانک، بیسیمای مدرن، بودجه کلان سرازیر شد و کوهستان‌های کردستان آماده شدن. اون ارتشی که دیروز با تفنگ‌های قدیمی می‌جنگید یا به 100,000 نفر نیروی مسلح آموزش دیده رسید. صدام داشت کم می آورد و همه فکر می‌کردن که این بار کار تمومه. سال 1975 اتفاقی افتاد که توی تاریخ کردها بهش میگن بزرگترین خیانت قرن. محمد رضا شاه پهلوی و صدام حسین نشستن توی الجزایر، لبخند زدن و دست دادن و معامله کردن. صدام نصف اروندرود رو داد به ایران و در عوض شاه تعهد داد که همین امشب مرزها رو ببند و تمام کمک‌ها به پیشمرگی‌ها قطع بشه. یه شبه همه چیز تموم شد. پشت پیشمرگی‌ها خالی شد و موندن وسط یک زمین سوخته، بدون مهمات، روبروی ارتش خشمگین صدام که تشنه انتقام بود. ملا مصطفی که دید ادامه جنگ نابود شدن تمام ارتش ملتشه، با دلی شکسته اعلام انحلال کرد. رفت آمریکا و چند سال بعد توی غربت هم فوت کرد. روزنامه‌های لندن و پاریس نوشتن که کار پیشمرگی‌ها برای همیشه تموم شد. اما مگه میشه ملتی که با صخره و کوه بزرگ شده به این راحتی از صفحه روزگار حذف بشه؟ اینجا داستان وارد تاریک ترین فازش میشه. چون وقتی دشمن بیرونی قوی تر از توه میتونی باش مبارزه کنی، ولی وقتی که دشمن از درون پیدا میشه، وقتی تفنگ میچرخه به سمت سینه برادرت میشه، اون وقت چه اتفاقی میفته؟ سال 1975 نسل جدید بلند شد. تو رأسشون جلال طالبانی بود، یه سیاستمدار باسواد، چپگرا و کاریزماتیک که راهش هم از بارزانی جدا بود. اتحادیه میهنی کردستان هم تأسیس کرد. از اینجا به بعد پیشمرگی دو دسته شد. یه عده وفادار به مسعود بارزانی، پسر ملا مصطفی، و یه عده هم دنبال روی طالبانی. این دو پارگی هم نقطه قوت بود، هم زخم عمیق. دهه 80 رسید و جنگ ایران و عراق شروع شد. کردها از اولین فرصت استفاده کردن و با ایران علیه صدام متحد شدن. صدام کنترل اعصابش از دست داد و تصمیم گرفت وحشتناکترین راهکار ممکنه را اجرا بکنه. پاکسازی قومی کامل، عملیاتی به اسم انفال. علی حسن المجید، پسر عموی صدام که بعدش به علی شیمیایی معروف شد، مأمور این کار بود. اونا 4500 تا روستا رو با خاک یکسان کردن، چشمه‌ها رو مسموم کردن، درخت‌ها رو سوزوندن، آدم‌ها رو دسته دسته توی بیابونای جنوب عراق شال کردن و 180,000 نفر ناپدید شدن. این یه نسل کشی واقعی بود که دنیا سالها ازش چشم‌پوشی کرد. اوج این فاجعه تو شهر حلبچه بود تو اسفند 1366. جنگنده‌های عراقی روی سر زنا و بچه‌ها بمب‌های گاز خردل، سارین و تابون ریختن. بوی سیب کال و سیر پیچید توی هوا که نشونه مرگ قطعی بود. در عوض چند دقیقه 5000 نفر آدم بیگناه از نوزاد قنداقی تا پیرمرد سال خورده در جا خوش شدن. این صحنه انقدر تکان دهنده بود که حتی رسانه غربی هم که حامی صدام بودن نتونستن جلوش سکوت کنن. حالا شاید فکر کنید که بعد از این همه خون و فاجعه داستان پیشمرگی‌ها تموم شد، اما نه. چون تاریخ یه بار دیگه ورق خورد و این بار یه تصویر از پیشمرگی‌ها به دنیا نشون داد که هیچ کس انتظارش رو نداشت. سال 1991 صدام حماقت کرد و به کویت حمله کرد. ارتش ائتلاف به رهبری آمریکا شکستش داد. کردها توی شمال عراق قیام کردن و واقعی که خودشون بهش میگن راپرین. پیشمرگی‌ها از توی کوه سرازیر شدن و شهرها رو یکی یکی آزاد کردن.
آمریکا و اروپا یه منطقه پرواز ممنوع بالای مدار 36 درجه درست کردن تا صدام نتونه دوباره قتل عام کنه. این خط مرزی نطفه‌ای پیدا شد که امروز بهش میگیم اقلیم کردستان. برای اولین بار اونا صاحب پارلمان و دولت خودشون شدن. اما خب صندلی قدرت همیشه خطرناکه. از سال 1994 تا 1998 یه جنگ داخلی کور و خونین بین دو جناح پیشمرگه راه افتاد. هزاران پیشمرگه که تا دیروز همسنگر بودن به دست هم دیگه کشته شدن. حتی کار به جایی رسید که یکی از طرفین برای حذف اون یکی از ارتش صدام کمک گرفت. ازشون دعوت کرد که بیان حلبچه و اربیل رو اشغال کنن. خود کردا اسم این دوران رو گذاشتن جنگ برادرکشی، یه جنگ تاریک شرم‌آور که هنوزم دردش باقیه. در نهایت با میانجیگری آمریکا توی واشنگتن صلح کردن. یاد گرفتن که اگه با هم نسازن گرگ‌های منطقه همه‌شون رو میخورن. قرار شد قدرت رو در اومد و 50-50 بین خودشون تقسیم کنن. از اون به بعد پیشمرگی‌ها آروم آروم از حالت چریکی کلاسیک به یک ارتش منظم تبدیل شدن. لباس فرم، درجه، ساختار وزارتی و آکادمی نظامی. سال 2003 تانک‌های آمریکا وارد بغداد شدن. پیشمرگ‌ها کلیدی ترین نیروی زمینی که همراه آمریکا هم بودن وارد منطقه شدن و مثل کف دستشون جایی رو که میشناختن و سعی کردن تصاحب کنن. جلال طالبانی هم رئیس جمهور کل عراق شد و یک کرد روی صندلی صدام نشست. اما وقتی تاریخ رو میایم جلو، بزرگترین امتحان یعنی تو تابستون 2014 بود که داعش بود. مثل یه سونامی سیاه راه افتاد و شهر 2 میلیون نفری موصل رو تو چند ساعت گرفتن. ارتش مجهز عراق که میلیاردها دلار تجهیزات آمریکایی داشت، لباساشون رو در آوردن و تانکای آبرامز رو گذاشتن و فرار کردن. این گروهک به سمت اربیل راه افتاد، کل جهان شوکه شد و فلج شده بود. تنها نیروی منسجمی که جلوش وایساد پیشمرگی‌ها بودن. و اینجا بود که تصویر عجیب به تمام رسانه‌ها رسید. دختران جوانی که موهاشون رو بافته بودن، آرایش کرده بودن، تفنگ کلاشینکوف برداشته بودن و رفته بودن خط مقدم و داشتن با یه ایدئولوژی احمقانه می‌جنگیدن. معتقد بودن که اگه به دست زن کشته بشن روحشون جاودانه نمیشه. همین باور پوچ کافی بود که صدای تفنگ این دخترها به کابوس زنده هر جنگجوی اونو تبدیل بشه. اما توی کوبانی سوریه و سنجار عراق راه رو با خون خودشون باز کردن تا هزاران یزیدی محاصره شده توی آزار و اذیت این گروه نجات پیدا کنه. این زنها به کل دنیا ثابت کردن که پیشمرگی بودن یه روحیه است و یه آرمان، نه فقط شغل مردونه. فقط توی سال اول این جنگ با این گروه نزدیک به 1200 پیشمرگی جونشون رو فدا کردن تا جلوی این سونامی رو بگیرن. دنیا دوباره مبهوت این نیرو شد. سیل اسلحه‌های مدرن از آلمان، فرانسه، آمریکا به سمتشون روانه شد و اونا تونستن دست این گروه رو از اقلیمشون کوتاه کنن. امروز پیشمرگه دیگه اون ارتش چریک غارنشین نیست. تانک دارن، زره‌پوش دارن، واحدهای ضد تروریسم سطح بالا دارن و افسران آلمانی و انگلیسی و آمریکایی بهشون آموزش میدن. اما یه چالش بزرگ هنوز باقیه. هنوز دو جناح مجزا دارن یکی یکی زیر همدیگر رو خالی میکنن. سالهاست که فشار میارن که این دو جناح باید زیر فرماندهی ادغام بشن، ولی منافع حزبی اجازه نمیده. یه بمب ساعتی مخفیه. اما با تمام این وجود پیشمرگی‌ها یه چیزی رو به دنیا ثابت کردن. حتی اگه روی نقشه کشور نداشته باشی، اگه اراده داشته باشی، میتونی ارتش بسازی و بزرگترین قدرت‌های دنیا رو مجبور کنی که احترام بهت بذارن. اونا از دل صحرای زبر زاگرس اومدن و حالا پشت میزهای لوکس سیاست بین الملل دارن با غول‌های جهان چونه میزنن. کتاب تاریخشون هنوز بسته نشده و دارن فصل‌های جدیدشو با خون، دیپلماسی و اراده مینویسن. حالا به نظر شما آیا پیشمرگی‌ها میتونن یک ارتش ملی یکپارچه باشن یا نه؟ برامون بنویسید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیداری دیگر، بدرود.